خب سلام به همگی، نویسف هستم. امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی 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 خوش اومده ویدیو جدید بچه. همونجوری که تامنیل و تایتل دیدید براتون خفن ترین کد هدشات موبایل فری فایر رو آوردم که با این کد میتونی 100% هد بزنی و عشقش رو ببری و حالش رو ببری. و اینکه کداجی و این کد مخصوص گانای SMGه، یعنی گانای SMGش مثل سگ میخوره، یعنی گانای تکتیرش میخوره ولی گانای SMGش واسه من داره خیلی سوپر و گاد و اینا میخوره. و اینکه بخشای رمز داخل ویدیو میگم. و اینکه دوست داشتید جیم یا چیزی بزنید حتما به پیوی اسپانسرمون مراجعه کنید که واقعا هم کارشون درسته هم کارشون گنگه، دمشون گرم. یعنی واقعا یکی از خفن ترین اسپانسرهایی هستن که تا الان اومدن برای ما دارن این کارو این فعالیت رو انجام میدن. در کل عشق منه. بعد اینکه بچه یه چیز مهم راجع به چی بهتون بگم، راجع به این پنل قبلی بهتون بگم. راجع به پنل قبلی آجی من انقدر دیگه فوشو این چرت و پرتا خوردم، سر هیچ چیز دیگه ای نخورده بودم اصلا آجی. یه چیز عجیب غریب انقدر که طرف اومد یه نفر گو از روی من خس کرد، اصلا پنل یکی دیگه بود، یه نفر دیگه گو از روی من خس کرده، یکی دیگه اومد از روی من خس کرده. بعد اینکه یه چیزی جالبه طرف اومده میگه نمیدونم ریدم تو صداش، ریدم تو فیسش. آجی من اصلا کلا با فیس هنوز نیومدم که بخوام اینجوری بشه از این داستانا. بریم آجی یه دونه لون ولف تمیز پلی بدیم ببینیم آجی چجوریه. حواستو خوب جمع کن به رمزا تا برات بگم چی به چیه. این مریضی ما خوب بشه، راحت بشیم از دست هر چی مریضی. آقا ان شاءالله که بدخاتون هم مریضی نگیره، چه برسه دشمناتون یا اصلا اطرافیان و فامیلتون. خب آقا به اضافه بهتون بگم راجع به این پنلی دیروز گذاشتیم به نام پنل علی ام جی. آجی اول از همه ازش یه دونه معذرت خواهی میکنم. خب به خاطر نسبت به این پنلی که گذاشتم راستش نمیدونستم انقدر ناراحت میشه یه چیزی. ماشکم برو حال ازش ولش. آقا راستش نمیدونستم انقدر ناراحت میشه. و اینکه آجی یه دونه معذرت خواهی از علی ام جی کنم. آجی من آدمی نیستم که بخوام داخل حاشیه باشم یا اصلا بخوام داخل حاشیه اینا بیام بالا. علی ام جی این پنل رو خودش ساخته و میتونه همین الانم بزنه اشتراک پنل رو ببنده. آقا اگه این ویدیو رو داری میبینی که آقا معذرت میخوام، اون 5 دقیقه 6 دقیقه هم که از پنل استفاده کردن آقا معذرت، بزن کلا پنل تو ببند. آقا پنلش کرک شده انگار بود چون پنل دسترسی نامحدود داشت، نمیدونم کی کرکش کرده ولی حالا در کل. و اینکه بچه‌ها یه دونه نکته مهم بهتون بگم که راستیتش این فایلی هم که الان براتون گذاشتم واقعا یه چیز گنگ و گاده واسه برنامه ستدیته. الان بعضیا میگن آقا ما ستدیت نداریم برامون نمیاره از این حرفا. آقا چیزی به نام نمیاره نداره که اندروید 14 باشه. چیزی اگه داخل گوگل هم نیاورد، خب داخل اپ استور نیاورد، از داخل گوگل تلاش کن. اگه داخل گوگل نیاورد از داخل هپی مود تلاش کن. برنامه هپی مود رو نصب کن، مال بازیای مود شده است و اینا. بزن دانلود برنامه ستدی، بعد اون موقع ببین برات میاره یا نه. و اینکه بچه‌ها بخش اول رمز عدد 1 و بریم واسه بقیه بخشا هم که دونه دونه بهت میگم. حاجی واقعا باورت نمیشه به خدا قفلیتری که سر این پنل اصلا سر همین ستدیت و اینا هست. خب واقعا رو هیچ پنلی نیست. و اینکه بچه‌ها یه دونه پنل داریم براتون اوکی میکنیم با یه دونه اسم گنگ و گاد که الان بشنوی شاید پشمات بریزه. میگی خب مگه حاجی داریم، مگه اصلا میشه؟ آقا اسم این پنل الان نمیگمش لوش بدم، ولی این پنل یه چیز گنگه به خدا، نه حرف داره نه حریف. بذارید حاجی فقط بیارمش، بذار کاراشو اوکی کنم بیارمش. واقعا این پنل چیزی نیست که آجی به آدم بتونه ازش بگذره. آجی یعنی تا اونجا میشه پرتش کرد پشمام. یه دونه از اینا تاق. آقا میدونی که خوبی ستدیت چیه؟ خوبی ستدیت اینه که آجی خیلی صفحتو به شدت نرم میکنه و یه چیز گنگ ازش در میاره. و اینکه بچه‌ها بعضیا نوشته بودید داخل ویدیو بعدی قبلی برو سربازی، همون سلبازی خودمون داداش. سربازی واسه بچه سوسولاست، ما میریم سلبازی. نه والا شوخی دارم میکنم. آقا ولی در کل راجع به سربازی بهتون بگم که احتمالا موقع تولدم برم که میشه آبان ماه، که اون موقع نیروی انتظامی و سپاه مثلا سرباز جذب میکنن و اینا، که برم اونجا بیفتم اونجا راحت باشه. حداقل ما که قرار 2 سال تاوان جوونیمونو بدیم، بذار حداقل 2 سالی که قرار تاوانشو بدیم بذار یه جوری بگذره که آجی خودمون متوجه نشیم یا هر چیز دیگه. بذار خوشگل بگذره، بذار شولش کن. طرف میگه بیا بری سربازی، یا کونی میشی یا سیگاری. حالا ما که جفتشو نمیشه، حالا داری در کل اینقدر تو خودمون میبینیم. به قول رفیقون قصه گوشت خودمون هستیم داداش. به زودتر تو رو بزنم تمام بشه بره. به خدا اصلا باورت نمیشه چقدر خستم.
و بخش دوم رمزم عدد 7. و اینکه بچه من هر رمزی و عددی رو بهتون میگم بنویسید داخل اصلا شمارت و اینا بزنید، بزن 4 1 3 2 همچین چیزایی بزنید که یه بار از دستتون در نره، چون اگه در بره دوباره قراره هشه ویدیو خوابم یا ولی الان یه نفر میسه کی رو ها. ای خدا آقا دیگه خلاصه میگه من برای همه بله بودم برای تو جانم. چی دیدی کاراکتر خیلی کاراکتر گنگ میندازم دقت کردی کاراکتر میندازم طرف پشماش میریزه. بذار یه اینو بندازم آف کن بریم یا علی. نه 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 تمام آقا بریم برای فعالسازی. حواستو خوب جمع کن ددی جون عزیزم برات. خب رسیدیم بخش فعالسازی. شما واسه فعالسازی به برنامه زد آرشیور نیاز داری که این برنامه رو نداشته باشی تحت این شرایطی نمیتونی هیچ فایلی رو استخراج نمایی. پس اول از همه برو الان این فایل اصلا بزن زد آرشیور رو دانلود کن. زد آرشیور رو شما بازار یا هر جای دیگه ای که فکر حتی گوگل هستن بزن دانلود برنامه زد آرشیور با لینک مستقیم فارسی رو همونجوری مستقیم برات میاره. و برنامه ست ادیت که همه دارید اکثریت هم اگه ندارید میتونید برید داخل فروشگاه و اونم باز نصب کنید. قرمز با زردش زیاد فرق زیاد آن چنانی نمیکنه و یه چیز واقعا اوکی و رواله. اول از همه وارد برنامه زد آرشیور میشی، یه همچین منوی داره، بخش دانلود ها رو انتخاب میکنی، بخش سوم رمز عدد 3 و اینکه بچه‌ها اومدی وارد بخش دانلود ها شدید تلگرامتون انتخاب میکنید و اینجا ستینگ همچین چیزی نوشتم اینجا هستش. خب اینجا هستش ستینگ رو الان باید از کجا بیاری این از چنل تلگرامی باید بیارین که لینکش داخل دیسکریپشن. از اونجا میزنی وارد چنل تلگرامی میشی و لینکشو میاری و میزنی روش. مثلا آجی از اونجا که بعدی میارید از همونجا مستقیم واردش نشید. 3 نقطه بغلشو بزن نوشته ذخیره در دانلود ها اینو بزنی دیگه تمومه. میزنی روش استخراجو میزنی. استخراج هم که بزنی یه دونه رمز 4 رقمی میخواد که تا الان 3 رقمشو بهت گفتم. حواستو خوب جمع کن که یه رقم دیگه‌اش مونده. خب وقتی که زدی این کارو کردی مثلا اون استخراج کردی این همچین فایلیو بهت میده. خب میزنی روش اینو مثلا بازش کنی برات میاره. خب اینو برات میاره و اینو واسط آورد. تنها کاری که باید کنی اول از همه اینجوری میگیری تا اونجایی که دستت میرسه یه دونه کپی بهش میزنی میای بیرون. الان بچه‌ها ست ادیت جوری شده که همه جوری کار میکنه. بعد میای اینجا وارد ست ادیت میشی اد نف ستینگ رو ناکن میزنی روش اینو وارد میکنی 0.000009 بکن 0.4 تا 0 یه دونه 9 وارد میکنی و تمام به همین راحتی. ولی اگه از قبل شما ولی بهتون میگن کلیر دیتا بزنید برای همینه. ولی وقتی که بهتون میگن کلیر دیتا بزنید یعنی اینکه هر موقع ست ادیتتون ناکن ست ادیتتون عقب کد زدید دست بذارید روش وارد تنظیمات برنامه بشی و وارد محل ذخیره‌ش اینا بشی و از دیتا بزنید کامل دیلیت کنید که هیچ ست ادیتی که از قبل داخلش بوده و اینا نباشه. و بخش آخر هم بخش 4 هم عدد 9. بچا مرسی از این حمایتاتون، مرسی بابت تمام زحمتایی که خودتون دارید میکشید برای خودتون. شما هر کاری کنید منم براتون جبران میکنم. در کل عشق منید. تا ویدیو بعدی یا